این سرزمین پهناور در قفسه این سینه تو که قرار داده؟ جوابش کیه؟ جوابش کیه؟ الله. کسی میتونه غیر از الله ادعا بکنه که این دلو به تو داده؟ اگر الله بخشنده این دل، این سرزمین پهناوره، پس ما حق نداریم باغبانی این دلمونو به کسی غیر از الله بدیم. الله هم باید باغبان دل ما و شما باشه. وقتی اجازه میدی به الله که باغبانی دلت بکنه، الله بوته های گل خوشرنگ و خوشبو میکاره. هر حرف قرآن یک بوته گل محمدی است که ازش گلاب میگیرن. بهترین گلاب در کاشانه. همین گلاب کاشان سالهای سال میرفته به خانه خدا کعبه، با گلاب کاشان ما کعبه رو شستشو میدادن. اگر باغبانی دلمون رو به الله بدیم و الله باغبان دلمون باشه، هر نقطه پهناور این زمین پهناور که دل ما و شما باشه، یک بوته گله، هم خوشرنگ و جذاب و هم خوشبو و معطر. اما اگر خدای ناکرده این سرزمین پهناور رو به ابلیس و شیطان دادید، بذر چی میکاره؟ اگه باغبان دل ما و شما ابلیس و شیطان شد، بذر کینه، نفاق، شهوت، معصیت، فساد، ظلم، تباهی، گناه، خیانت، غدر، حسادت، دیگه هر روز باید سینه اینطوری بگیرید. این سینه رو میفشاره تو معصیت، سینه انسان دل تو سینه میفشاره. سیاه رگ ها اگر فعال شدن، خون های فاسد و وارد چه قلب تو میکنن. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه که یک پارچه گوشتی در قفسه سیر توست که اون دل اسمش قلبه. اذا صلح صلح الجسد کله و اذا فسد فسد الجسد کله الا وهی القلب. یک تک گوشتی به اندازه کف دست اگر صالح شد، اینجاست که خون پمپاژ میکنه، خون معنوی که حیات ما به اون مرتبطه. اینجا نباید لانه شیطان باشه. انسان مسلمان باید مثل قطره باران باشه، همونطور که پیامبر ما صلی الله علیه و سلم رحمتا للعالمین بود. ما ارسلنا که الا رحمتا للعالمین. پیامبر صلی الله علیه و سلم رحمت برای انسان ها نبود، برای مسلمان ها تنها نبود، برای همه انسان ها بود. برای انسان ها تنها نبود، برای کل عالمیان بود. واقعا برای همه رحمت بود. ما یازار موری که دانه کش است، که جان دارد و جان شیرین خوش است. همون پیامبری که درباره خون انسان و حرمت خون انسان و حیات انسان آنچنان صحبت کرده و آبروی انسان و مسلمان، همون پیامبر در ریختن خون حتی حیوان حلال گوشت، ان الله كتب الاحسان على كل شيء، خدا نیکی و احسان و مهربانی رو بر هر چیزی نوشته. فاذا ذبحتم فاحسنوا الذبح واذا قتلتم فاحسنوا القتل وليحد احدكم شفرته وليرح ذبيحته. یه زمانی من بچه بودم، نحوه ذبح مرغ و خروس رو فکر میکنم هنوز تو زیر چشممه. به جایی که زبان مرغ و خروس رو بیرون می آوردن، با یه سیخ درخت نخل می زدن تو زبان، زبان رو قفل می کردن که زبان بر نگرد تو حلقوم، که ذبح شرعی بکنن. کی گفته تو؟ مرغ و خروس زنده زنده اینطوری ذبح می کردن. سیخ می زدن زنده زنده تو زبانش، قفل می کردن منقارش که این زبان بر نگرده هنگام ذبح. تو حق نداری. پیامبر میگه وقتی میخواید حیوان حلال گوشتی رو ذبح بکنید، کار تو چه؟ کار رو تیز کن که تا گذاشتی چه قد بکنه و حیوان رو عذاب نده. کسی حق نداره با کارد اره حیوان حلال گوشت بکشه. یک ضربه تمام شده مثل باریکی لب شمشیر تا زد قد بکنه اون ودجه، اون دوتا مهره ها رو.
این حیوان حلال گوشتی که گفته چه بعضی بلند میکنن، یعنی هنوز کار نگذاشته مرده. حضرت علی رضی الله عنه وقتی خنجر خورد از دست اون ابن ملجم خارجی، خنجر تو پیشونیش بود، زد پنجه، با این پنجهش زد دسته خنجر رو گرفت، با فوز تو و رب الکعبه، رستگار شدن به رب کعبه قسم، چون پیامبر صلی الله علیه وسلم بهش بشارت داده بود تو شهید میشی با ضربه‌ای که تو پیشانی بخوره، خون فواره بزنه، کل ریش و سینه در بر بگیره. و گفت این ضربه شهادته. پسراشو طلبید، گفت پسرم اگر من موندم، زنده موندم، خودم میدونم با این قاتلم. خوب دقت بکنی کی این حرفو داره میزنه. ضربه خورده، میگه فست و رب الکعبه، میگه پسرم اگر من زنده موندم خودم میدونم، گذشت میکنم، عفو میکنم، میبخشم یا قصاص میگیرم، اما وای بر شما اگر من این ضربه ضربه خلاص بود و شهادت بود، یک ضربه بیشتر به من نزده، شما هم حق بیشتر از اون ضربه رو ندارید. عدالت به اوجش، اونم در چه جایگاهی، در چه لحظه ای که خون کم کم از بدنش داره میره، میگه اگر من رفتم و این ضربه شهادتم بود، این ابن ملجم فقط یک ضربه بر من بیشتر وارد نکرده. حق نداری بیشتر وارد بکنید، حق ندارید انگوشتاشو قطع بکنید، ناخناشو بکشید، مسلش بکنید، زبانشو در بیارید، دماغشو ببرید، گوششو ببرید، یک ماه یک هفته بهشون غذا ندید، اینا اسیر شمان. همون غذایی که خودتون میخورید بدید، صبحانه، نهار، شام، احترامشون بکنید، فقط ضربه خلاص یک ضربه. الله اکبر. امروز این عدالت کجاست؟ تو دنیا یافت میشه؟ این عدالت عالمی کجاست امروز؟ اونها انسان‌های بزرگ بودن که مسیر تاریخ بشریت رو رقم زدن، صبور بودن. دو، افق دیدت و نگاهت رو بلند کردن. ما وقتی بچه بودیم تو شهر خودمون تو سورو میگفتن هر کسی نگاه سر بینش بکنه کاچ میشه. میدونی کاچ میشه یعنی چی؟ نمیدونم شما چی میگی؟ یعنی کافیه که 5 دقیقه نگاه سر بینید بکنید، سر دور میزنید، تق میفتید، بیا اینجا بیست، 5 دقیقه نگاه سر بینید بکن، چشمت به این طرف این طرف میره، ولی وقتی این نگاه تو از سر بینید بلند میکنید دورتر میره، تعادلت حفظ میشه. هرچی دیدت بلندتر باشه، وسعت دیدت وسیع‌تر خواهد شد، بزرگتر خواهد شد. شما روی زمین نگاه کن چقدر وسیع دارید، چقدر وسعت دارید، برو بالاتر، رو دکلی بیست، بالای اون مناره گنبد برو، بعد از اون بالا نگاه کن، برو بلندی کوه، از اون پایین نگاه کن، برو تو هلیکوپتر، برو تو هواپیما، از اون بالا به زمین نگاه کن، چقدر وسعت دیدت بزرگ میشه. اونهایی که دل بزرگ دارن وسعت دیدشون خیلی بزرگه. پیامبر صلی الله علیه و سلم از جزیره العرب خارج نشد، ولی نگاهش رفت تا آفاق. ما 300 میلیون نفر جمعیت مسلمان شافعی مذهب مالایو داریم در جنوب شرق آسیا، 250 میلیونشون در اندونزی هستن، بزرگترین کشور اسلامی از نظر جمعیت مالایو، 16 میلیون در مالازی، در برونای، در سنگاپور، در جنوب تایلند، 300 میلیون با اخلاق تجار مسلمان مسلمان شدن. پیامبر از جزیره العرب خارج نشد، 2 بار خارج شد، یک بار در نوجوانی، یک بار در جوانی، در قافله خدیجه رفت، ولی دینش تا کجا رفته؟ به آفاق رسیده، چون به همه فکر میکرد، نگاهش خیلی بلند بود. نگاهتون رو به حسینه چهره منحصر نکنید، بچه هاتون رو بذارید بزرگ بشن، نگاهشون جهانی بکنید. چین و عرب همارا، هندوستان همارا، مسلم هموطن هی سارا، جهان همارا. علامه اقبال لاهوری میگه این دوتا سبب برای
انشراح صدر. اما سبب سوم که خیلی مهمه، مخالف پذیری در کنار خودت. کسی که با تو اختلاف سلیقه داره، اختلاف نظر داره، اختلاف مذهب داره، اختلاف دین داره، اختلاف ایده داره، اختلاف فکر داره، این که بتونی به پذیریش یک زندگی مسالمت آمیز در کنار همدیگه داشته باشید، عیسی به دینش، موسی به دینش، هر کسی کسی رو قانع کرد اختیار داره، در یک جوی از مهربانی، صفا و صمیمیت در کنار همدیگه. انسانهایی که دلشون کوچکه میتونن مخالف بپذیرن، فقط نابود کن، حذف کن، دور کن. اینا دلهاشون خیلی کوچکه. سومین نشانه انشراح صدر، مخالف پذیری در کنار خودت، فرهنگ همزیستی و تعایش. چقدر زیباست که به مخالفمون فرصت بدیم، قضاوت نکنیم. تو حق نداری درباره هیچ کس قضاوت بکنید، احکم الحاکمین خودشه. اگه دوست داریش کمکش کن. تو حق نداری اگه شرابخوری داره شراب میخوره بگی این ملعون نجس شراب خورده، این جهنمیه. گریه و زاری و تواضع و معصیت خیلی بهتر از تکبر و عبادته. اونی که با نمازش مغروره، با درکت نماز و روزش مغروره، خیلی دورتره. آیا نمیترسی که فردا اون شرابکار توبه بکنی بیاد جای تو و تو با نمازت مغرورید، منت سر خدا و خلق خدا میذارید بیرید جای اون؟ بعضی انسانها پشت تسبیحشون قایم شدن، بعضی انسان‌ها پشت حجشون قایم شدن. طرف فکر می‌کنه وقتی رفت حاجی شد دیگه هر کاری دلش می‌خواد بکنه، یه مجوز حج رفتن. بعضی ها پشت نمازشون قایم شدن، هر کسی نماز می‌خونه دیگه آزاده. اینطوری نیست. اگه راست میگی کمکش کن تا دست از این شراب بکشه. علمای ما عادت کردن فقط میرن مسجد مدرسه دینی، مسجد مدرسه دینی، تو بازار نمیرن چون اونجا اهل معصیتن. اگه گاوختم تو بازار برن اینطوری باید برن که چشمشون به نامحرم نیفته. پس بشین تو خونه تا جوانا بیان، برو تو مسجد بشین تا جوانا بیان، برو تو مدرسه دینی بشین دار خودت هم یه دیوار بکش تا جوانا بیان. با تو مسئول متدینین هستی، مسئول اونام هستید. اونام به گردن تو حق دارن. علما تو عروسی نمیرن که اونجا خواهر بزرگان تو عروسی نمیرن، تو بازار نرن، تو محل کار مردم نرن، تو دانشگاه نرن، کنار ساحل نرن، تو پارک نرن. طوری شده که علما دیگه روشون نمیشه تو پارک برن، روشون نمیشه تو بازار برن. با بازار یثرب یه روزی دست یهود بود، اقتصاد یثرب قبل از هجرت رسول الله سلام دست یهود بود. سه قبیله بزرگ یهود در یثرب زندگی میکردن، قبیله بنی نظیر و بنی قینقا و بنی قریظه. وقتی پیامبر صلی الله علیه و سلم رفت نگفت برید بازارشون رو نابود بکنید. حرفه، فن، تجارت، بازار، کشاورزی دست یهود بود. پیامبر یکی یکی صحابه رو فرستاد تو بازار، به جایی رسید که بازار مدینه دست عشره مبشره به بهشت افتاد. عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما گاه وقتی با یک غلامی داشت میرفت تو بازار، مغازه به مغازه سلام میکرد، دعای برکت میکرد، میرن مغازه بعدی. بعد غلامش میگفت سرورم، سیدم، چیزی نخریدید؟ بازار محل خرید و فروشه. گفت چرا نمیفهمی؟ ما رفتیم بر اهل بازار سلام بکنیم، دعای برکت بکنیم، انگیزه بهشون بدیم تا این سنگر رو حفظ بکنیم. انسانهای بی تقوا اگر بازار رو قبضه کردن، اقتصاد، مالی هم که کمک میکنن، اصلا اقتصاد وقتی که مسموم شد دیگه نه نماز جواب میده، نه روزه جواب میده، نه تلاوت قرآن جواب میده، نه حج جواب میده. اقتصاد رو باید سالم نگه داشت، فرهنگ رو باید سالم نگه داشت. اگر امکان گناه و استمرار گناه برای انسان ممکن نباشد، توبه فایده‌ای ندارد. توبه جذاب و زیباست که استمرار گناه برای تو باشد، دیگه از خدا میترسم. من میرم تو بازار چشمی به نامحرم افتاد، چشمی به دادن پایین، ولی من نمیرم بازار چون که اگه برم چشمم به نامحرم افتاده. پس تو خیلی ضعیف الایمانید. یه وقتی مفتی اعظم
عربستان بود اگه اشتباه نکنم، گفته بود من الحمدلله میگم که تو تلویزیون من، تو خونه من تلویزیون نیست. خیلی ضعیفی، خیلی ضعیفی، و تو خونه تو کاردم نباید باشه، خبرم نباید باشه، کبریتم نباید باشه، نفتم نباید باشه، دوزم نباید باشه. تو اینقدر ضعیفی و بچه ها ضعیف تربیت کرده که و این معاذ الله کجاست؟ و معاذ الله کجاست؟ برای هر یوسفی زلیخایی هست، زلیخا به یوسف گفت هی تلک، گفت معاذ الله انه ربی احسن مثواي. پدیده ها رو نمیشه از همه گرفت جمعش کرد، پدیده ها باید جهت داد. اینترنت پدیده هست، فضای مجازی، این امکاناتی که الان هست، همین امکاناتی که اینجاست الان، این برنامه رو جهانی کرده، آنلاین داره پخش میشه دنیا به زبانهای مختلف، حداقل 150 میلیون نفر فارسی زبان دارن مشاهده میکنن. چقدر فایده داره؟ پس سومین عامل انشراح صدر مخالف پذیری است. بیاین در کنار هم زندگی بکنیم، تشنج و تقابل و افراطی‌گری و خشونت و حذف و محرم و نامحرم و اینا رو دور بریزیم. خب امشب عروسیه، خیلی برنامه خوب دوستان ارائه دادن، خیلی عالی بود، خیلی عالی بود، چیزهای خیلی خوب شنیدیم، حس و حالمون